بریم بعدی در مورد بخش فیلتر توی دیتا سورس صحبت کنیم. خب فیلتر بخشیه که شما میتونید روی دیتای ورودیتون یه محدودیتی رو توی نرم افزار تبل دسکتاپ ایجاد کنید، حالا یا به خاطر حجم اطلاعات بالایی که ممکنه سیستم شما نتونه پردازش بکنه و میخواید این محدودیتی اعمال بشه، یا کلا نیاز دارید که فقط یک بخشی از دیتا رو داشته باشید و روش کار بکنید. من امیر هنرمند هستم. امروز قراره در مورد فیلتر صحبت بکنیم. فیلتر کارش اینه که یک محدودیت روی دیتاتون قرار میده. این محدودیت حالا میتونه رو حجم داده‌ای باشه که وارد کردید و سیستمتون کند شده، یا نه فقط نیاز دارید که یک بخشی با یک المان خاصی فقط کار بکنید و اون مبحث ویژوالایزیشن رو پیاده سازی بکنید. خب برای استفاده از این فیچر و ویژگی شما وارد دیتا سورس میشید. سمت راست بالای گزینه فیلتر وجود داره که گزینه اد رو میزنید، یک کادری اینجوری باز میشه. اد رو میزنید، هر فیلدی که خواستید، چه میجر چه دایمنشن فرقی نمیکنه، انتخاب میکنید. من کاتگوری رو انتخاب میکنم. تو بخش اولش میگه از لیست استفاده کن، کاستوم ولیو لیست هم میتونید بذارید، یوز آدم که کلا از همه دیتا ها استفاده میکنه. خب اینجا شما میتونید هر ستا رو گزینه رو بزنید یا یوز آل کنید. اینجا گزینه داره به اسم اکسکلود که میگه خارج کن، یعنی این دیتا رو خارج کن. اون بخشی که شما الان تیکش رو میزنید کیپ میکنه، براتون نگه میداره، و اگر من اکسکلود رو بزنم اینو براتون خارج میکنه و بقیه نگه میداره، اونایی که تیک دارن. ببین مثلا من میگم آفیس ساپلایز و تکنولوژی رو اکسکلود کن، خارج کن از دیتای من. یه بخشی داره به عنوان وایت گارد، من برگردم حالت قبل که اینجا هم دوباره گزینه اکسکلود داره. تو بخش اولش میگه شما با هر محتوایی که وجود داره، مثلا A برو A بچرخ توی تکنولوژی من، اونایی که A داشت رو بیار، استارتش با چی بود، اندش چی بود، یا نه دقیقاً مچ باشه با چیزی که من وارد میکنم. و وقتی اکسکلود رو بزنید دقیقا همین برعکس میشه. لول قبل براتون کیپ میکرد، نگه میداشت، و این لول اکسکلود میکنه و خارج میکنه اونایی که مثلا با A شروع میشه، اونایی که یک A داخلشون وجود داره، داخل اون ستون دایمیشنی که هدف قرار دارید و میخواید فیلتر رو روش اعمال بکنید. خب من هر کدوم نخواستید بچه فقط یادتون باشه که حذفش کنید و برید لول بعد، چون اگه حذف نکنید با همون موضوع اون فیلتر رو نگه میداره و اعمال میکنه. تو بخش کاندیشن هم اینجا میتونید شما فرمول بنویسید. من میتونم بگم کاتگوری هایی که، یا نه سیلز هایی که مجموعشون بیشتر از یه عدد 20,000 تا بود برای من بعد بیاد. اینجا میتونی حتی فرمولش کنی، شرط بذاری، شرطی تو در تو بذاری، هر چیزی که ما توی جلسات بعدی یاد میگیریم که چجوری بتونیم فرمول بنویسیم. فرمول رو بیاریم همینجا پیاده سازیش بکنیم که با اون فرمول بره و اون حالت فیلتر رو اعمال بکنه. خب برمیگردیم حالت قبلی. یه تب دیگه داره به اسم تاپ. شما اینجا میتونید 10 تا محصول برتر از نظر فروش رو بیارید. تاپ 10، تاپ باتن، 10 تای بالا 10 تای پایین، 4 تای بالا 4 تای پایین. توی ویدیوهای بعدی بهتون یاد میدیم چجوری میتونید از این حالت پارامتر توی این تاپ ها استفاده بکنید. گزینه خیلی فوق العاده ایه. اینجا من میتونم بگم 10 تا محصول از نظر مینیمم ماکسیمم. ببینید الان چون وقتی اینجا اومده و از ساب کاتگوری داریم استفاده میکنیم، کانت دیستی مینیمم ماکسیمم. البته دو تا آخرش معنایی نداره. مینیمم ماکسیمم سلز رو که قرار بدی بر اساس مجموع فروش میاد، 10 تا محصول برتر رو برات فیلتر میکنه و نگه میداره و میاره براتون. خب هر کدومو که خواستید اوکی میکنید و من میگم رو مبحث جنرال و تکنولوژی رو انتخاب کنم، اوکی میکنم. ببینید میگه کیپ تکنولوژی. وقتی تیک میزنید کیپ میکنه، وقتی اکسکلود میکنید خارج میکنه، اون یه دونه رو براتون از دیتاتون خارج میکنه. حالا وقتی من اوکی بکنم دیتام یک بار رفرش میشه و به همین سادگی ما بریم رو تب کاتگوری. میبینید که توی کاتگوری چیزی به عنوان تکنولوژی فقط وجود داره، آفیس ساپلایرز و فرنیچر وجود نداره.
این برای مبحث فیلتره. اگر خواستید ادیتش بکنید دوباره ادیت رو میزنید، روش کلیک میکنید، میتونید ادیت بکنید، میتونید ریمووش بکنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.